اینجا ما یه شیت کامل نقشه سازی یک ساختمان بتونی مسکونی رو داریم. توی نقشه ها معمولا یک یا دو برگ مربوط به انتخاب تیرچه و نحوه اجرای تیرچه ها هست. توی نقشه اگه دقت کنید اینجا ما دو برگ داریم که اومده مشخصات تیرچه رو بهمون ذکر کرده. اولین چیزی که ما باید توی سقف تیرچه بدونیم اینه که ضخامت یا ارتفاع سقفمون چقدره. توی نقشه این قسمت که ببینیم گفته ارتفاع تیرچه های ما 25 و بتون روی تیرچه هم 5 سانتی متر که جمعاً میشه 30 سانتی متر ارتفاع یا ضخامت سقفمون. پس ما چون ارتفاع یا ضخامت سقف رو میدونیم، اون فومی که انتخاب میکنیم میدونیم که فوم 20 باشه یا 25. چون ارتفاع سقف ما 30 ما فوم 25 رو انتخاب میکنیم و 5 سانتی متر جا میذاریم برای بتون روی تیرچه هامون. عرض فوم که مشخصه، عرض 50 به صورت استاندارده، ارتفاع هم که انتخاب کردیم 25، طولشون هم که 2 متره. پس تا اینجا ما برای انتخاب فوم دیگه مشکلی نداریم و میتونیم فوم ها یا همین پلاستو فوم ها رو سفارش بدیم. حالا میریم برای انتخاب و سفارش تیرچه هامون. اول ارتفاع تیرچه رو نگاه میکنیم. ارتفاع تیرچه 25، یعنی از اینجا پایین تیرچه تا این قسمت بالا میشه 25، بالاترین آرماتور تیرچه، و 5 سانتی متر هم میشه بتون روی سقف تیرچه‌مون. منتها این نکته وجود داره، این آرماتور بالا میتونه همزمان دو تا کار برای ما انجام بده. یکی این که به عنوان آرماتور فوقانی خود تیرچه باشه و دوم این که نقش آرماتور حرارتی سقف هم بازی کنه. منتها یه شرط وجود داره. برای اینکه بتونیم نقش آرماتور حرارتی رو بدیم به این آرماتور فوقانی تیرچه، این آرماتور فوقانی باید بیاد بالاتر و داخل این بتون روی تیرچه قرار بگیره. پس ما به جای ارتفاع 25 سانتی متر میایم تیرچه‌ای با ارتفاع 27 رو سفارش میدیم که این آرماتورش بیاد بالاتر و داخل بتون 5 سانتی متری روی تیرچه‌ها قرار بگیره که همزمان دو تا کار برامون انجام بده، هم بشه آرماتور فوقانی تیرچه، هم بشه آرماتور حرارتی. چون توی نقشه اینجا توی توضیحات هم ذکر کرده. در بخش 5 گفته آرماتورهای حرارتی دال در جهت طول 1 فی 6 بین دو تیرچه و در جهت عرضی هم 1 فی 6 هر 25 سانتی متر می باشه. پس چون گفته بین دو تیرچه فقط یک قرار میگیره، یعنی اینجا این آرماتورهای دو طرف، این آرماتورهای فوقانی باید حتما نقش آرماتور حرارتی برای ما بازی کنن. یعنی محاسب این موضوع از ما خواسته، ولی توی ترسیم نقشه اشکال وجود داره، یعنی ارتفاع رو 25 نشون داده. ولی ما به عنوان مجری یا ناظر چون اطلاعات فنی حداقلی رو داریم و مطالعه کردیم، میدونیم که این موضوع اشتباهه و تیرچه رو با ارتفاع 27 بهتر سفارش بدیم تا این موضوعی که محاسب مد نظرش بوده حتما رعایت بشه. حالا جلوتر میایم بند آینامیش به صورت کامل بهتون توضیح میدم و اینکه چرا ما داریم میگیم این آرماتور باید نقش آرماتور حرارتی بازی کنه به صورت کامل اونجا بهتون نشون میدم. پس ارتفاع تیرچه رو انتخاب کردیم 27. عرض تیرچه باید چقدر باشه؟ عرضم تو توضیحات اینجا نوشته بهمون. تو بند 4 نوشته عرض تیرچه ها و کلاف ها 12 سانتی متر و ضخامت دال روی تیرچه ها 5 سانتی متر می باشه. پس ما با توجه به این بند 4 عرض تیرچه ها هم 12 انتخاب میکنیم. حالا باید بریم طول تیرچه ها رو به دست بیاریم. طول تیرچه ها باید بیام توی نقشه سقفمون، یعنی اون سقفی قرار اجرا کنیم باید بریم تو نقشه سقف و ببینیم طول تیرچه هامون چقدره. الان اینجا ما نقشه سقف رو داریم. اولین چیزی که باید دقت کنیم نحوه چیدمان تیرچه ها هست. این علامتی که اینجا میبینید نحوه چیدمان تیرچه ها رو نشون میده. این یعنی تیرچه ها رو به این صورت بذاریم، یعنی جهت طولش اینجوری باشه، یک سرش بیاد روی این تیر شماره B15 و یه سر دیگهش بیاد روی تیر شماره B16. این تیرچه به این صورت باید بگذاریم، یعنی این تیرچه‌ای که تو این قسمت سقف قرار میگیرن نحوه گذاشتنش دو سر تیرچه میاد روی تیر B12 و تیر B13. پس ما روی نقشه سقف هر کدوم از بخش‌های سقف و یا هر کدوم دهانه‌ها رو نگاه میکنیم و چیدمانش رو چک میکنیم. حالا که چیدمان تیرچه ها رو متوجه شدیم میتونیم طول رو به دست بیاریم. تیرچه که الان توی دهنه قرار میگیره از اینجا، یعنی این لبه تیر تا این لبه تیر 6 متر و 40. 6 متر و 40 با یک مقدار از آرماتور این تیرچه بره داخل این تیره قرار بگیره و یک مقدار هم داخل این تیره قرار بگیره. چون این قسمت دهنه داخل یا تیر به تیر این تیرچه است. معمولا دو سر تیرچه ها رو 10 تا 15 سانتی متر آرماتورش آزاد میذاریم که بره داخل تیرها قرار بگیره.
توی نقشه معمولا خود طراح محاسب ذکر میکنه. الان اگه بیام توی توضیحات این نقشه، اینجا گفته آرماتورهای تیرچه حداقل 12 سانتی متر در داخل پودر بتونی ادامه یابد. یعنی توی نقشه اگه دقت کنیم اینجا این تیرچه وقتی میاد داخل این تیر یا پودر بتونی با این آرماتور بشه 12 سانتی متر. گفته بودیم طبق آیین‌نامه بین 10 تا 15، اینجا خود طراح ذکر کرده که باید 12 باشه. پس ما 12 سانتی متر رو به اون طول از هر دو سمت اضافه میکنیم. پس 6 و 40 به اضافه 12 سانتی متر از این ور 12 هم از این ور میشه 24 سانتی متر. 24 با 6 و 40 میشه 6 متر و 64. پس ما اینجا یه تیرچه میخوایم با طول 6 و 64. حالا میایم توی نقشه تیرچه ها، اینجا معمولا جدولی بهمون میده. تو این جدول بر اساس دهنه‌ای که داریم میاد آرماتور تیرچه ها رو بهمون نشون میده. گفته دهنه مجاز تا 6 و 75 بیا از این جزئیات یا از این دیتیل تیرچه استفاده کن. خب نگاه میکنیم اینجا ما 6 و 64 بودیم، پس این ستون انتخاب میکنیم. گفته برای آرماتور بالا یعنی آرماتور فوقانی فی 12 استفاده کن و برای آرماتورهای پایینی یا 2 عدد آرماتور کششیش بیا از 2 عدد فی 16 به اضافه یه دونه فی 10 استفاده کن. یعنی در قسمت پایین 3 تا آرماتور داره. و برای آرماتورهای ارضی یا همون خرپای تیرچه هم 2 عدد فی 8 در 2 سمته. اینجا تو این جدول اگه دقت کنید یک سری اشتباهات وجود داره. مثلا عرض تیرچه رو بهمون 10 نشون داده، در صورتی که توی توضیحات نوشته بود عرض تیرچه باید 12 باشه. درستش همون توضیحات هست، با عرض 12 رو انتخاب کنید. ولی شما باید قبل از اجرا و قبل از سفارش این اشکالات نقشه رو حتما پیدا کنید و به تایید محاسب یا طراح نقشه برسونید و استعلام کنید که عدد درستش کدومه. ارتفاع تیرچه هم نوشته 25 که ما با توجه به توضیحاتی که عرض کردم ارتفاع 27 رو انتخاب میکنیم. حالا آرماتورها رو هم داریم. با توجه به این آرماتورها و این مشخصاتی که اینجا ذکر شده و اون طولی که به دست آوردیم میایم تیرچه هامون رو سفارش بدیم. دوباره میریم توی نقشه سقفمون. حالا برای اینکه تعداد تیرچه ها رو به دست بیاریم باید عرض این دهنه رو ببینیم چقدره و به فاصله تیرچه ها تقسیم کنیم. اینجا در طولانی ترین بخش این قسمته اگه نگاه کنیم 7 و 22. پس 7 و 22 رو باید تقسیم بر فاصله تیرچه ها کنیم. فاصله تیرچه هم اینجوری به دست میاد که میایم عرض داخل تیرچه ها رو یعنی 43 رو به اضافه 12 میکنیم میشه 55. یعنی از مرکز تیرچه تا تیرچه بعدی میشه 55 سانتی متر. پس ما میایم این عرض 7 ممیز 22 رو تقسیم بر 55 میکنیم. 7 ممیز 22 تقسیم بر 55 میشه 13 عدد تیرچه. پس ما برای این دهنه 13 تا تیرچه نیاز داریم. منتها نکته ای رو دقت کنید، وقتی 13 عدد به دست میاد با فرض اینه که اولین تیرچه اینجا قرار میگیره. معمولا آرماتور بندها میان اولین تیرچه رو کنار تیر قرار میدن و بعد میان تیرچه بعدی رو محاسبه میکنن، یعنی فوما رو قرار میدن و تیرچه بعدی رو به دست میارن. منتها وقتی ما اولین تیرچه رو بیایم کنار تیر قرار بدیم یعنی بچسبونیم به این تیره، عرض این تیره افزایش پیدا میکنه. به طور مثلا اگه این تیره 40 باشه 12 سانتی متر تیرچه بهش اضافه میشه 52 سانتی متر. یعنی ما تیر رو قوی تر کردیم که نباید اتفاق بیفته. برای اینکه ما نباید بیایم سختی تیرهایی که محاسب حساب کرده رو به هم بریزیم. پس اولین تیرچه رو کنار تیر قرار نمیدیم و این موضوع اشتباه رو معمولا آرماتوربندها انجام میدن. پس ما اولین تیرچه رو به اندازه فوم فاصله میدیم و بعد تیرچه رو قرار میدیم. پس اون عدد 13 هم که به دست اومد یه دونه ازش کم میکنیم، یعنی اولی رو قرار نمیدیم، میشه 12 عدد تیرچه برای این دهنه سقف. این دهنه سقف رو دقت کنید، تیرچه ها اینجوری قرار میگیرن و وقتی میرسه به اینجا این دهنه کوچیک‌تر میشه به خاطر شیبدار بودن این تیره. پس این تیرچه که اینجا وجود داره باید تیرچه کوچیک‌تر انتخاب کنید. میتونید فاصله ها رو شما دقیق بزنید تا ببینید تیرچه که اینجا هست دقیقاً با چه طولی انتخاب بشه. پس ما توی نقشه ابعاد فوم به دست آوردیم، یعنی فهمیدیم فوم 25 میخوایم یا فوم 20 میخوایم. دوم ارتفاع تیرچه رو به دست آوردیم، عرض تیرچه رو به دست آوردیم و طول تیرچه‌مون و تعداد تیرچه‌های مورد نیاز هر دهنه رو متوجه شدیم چجوری باید به دست بیاریم. از روی اون دهنه یعنی طول تیرچه‌هامون هم آرماتورهای تیرچه‌ها رو به دست آوریم. حالا با توجه به این مشخصاتی که داریم
تعداد تیرچه‌هامون رو لیست میکنیم و میریم برای خریداری. توی بقیه دهنا هم باید چک کنیم ببینیم تیرچی تک یا تیرچی مضاعفه. الان اینجا تیرچی تک داریم باز، ولی نحوه چیدمانش به این شکله. نحوه چیدمان رو حتما دقت کنید. ما نمیتونیم بیایم تو اجرا و تیرچه ها رو برعکس اون چیزی که طراحی کرده قرار بدیم. متاسفانه ساختمان هایی دیدم که این اشکال رو توشون وجود داره و تیرچه ها رو عوض کردن. چون وقتی تیرچه رو به این شکل داده و همونطور هم که میدونید تیرچه یک سقف یک طرف است، یعنی بار سقف رو فقط میاد در یک سمت یا در یک جهت روی این دوتا تیر وارد میکنه. پس طراح جوری حساب کرده که این دوتا تیر قوی تر باشن که بتونن بار این سقف رو که تیرچه یک سرش میاد روی این تیر و یک سرش میاد روی این تیر تحمل کنن. پس ما نباید برعکس قرار بدیم، چون این تیره ضعیفتره و برای این سقف طراحی نشده. میان توی یک دهنه نگاه میکنیم، اینجا 2 عدد از این المان تیرچه کشیده، یعنی اینجا باید تیرچه مضاعف قرار بدیم. پس اینجا دقت میکنیم با توجه به این دهنه 2 عدد تیرچه قرار میگیره. فاصله ها رو با توجه به 2 عدد تیرچه محاسبه میکنیم و تعداد تیرچه ها رو اینجوری سفارش میدیم. حالا اگه سازه‌ای که شما اجرا کردین در واقعیت با این نقشه کمی تفاوت داشته باشه، شما باید برین روی کار و اونجا فاصله ستون به ستون یا دهنه داخل ستونتون حساب کنید تا بتونید طول تیرچه‌هاتون رو به دست بیارید و تیرچه بلندتر یا کوتاه‌تری رو خریداری نکنید. اگر دقیقاً همین نقشه به صورت دقیق اجرا شده که میتونید از روی نقشه هم سفارش بدید.